دوستای عزیزم سلام، روزتون بخیر. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوام طرز تهیه کیک پای سیب رو بهتون آموزش بدم. بریم که با هم شروع کنیم. در ابتدا 2 عدد سیب متوسط رو پوست میگیریم و به صورت حلقه حلقه برش میزنیم. برش هایی که میزنین نه زیاد کلوف باشه نه زیاد نازک. بعد داخلشون رو خالی میکنیم و حدود 12 عدد از این حلقه ها ما نیاز داریم. حلقه های سیب ما آماده است که داخلشون رو هم خالی کردیم. حالا 1 قاشق غذاخوری پر پودر دارچین و 2 قاشق غذاخوری پودر قند رو داخل یه ظرف میریزیم و خوب هم میزنیم. و حلقه های سیب رو داخل این مواد میذاریم و کاملا آغشته میکنیم و توی یه ظرف دیگه میچینیم. در کل 12 عدد از این حلقه های سیب برای ما لازمه که همه رو به پودر دارچین و پودر قند آغشته میکنیم و داخل یه ظرف دیگه میچینیم و میذاریم کنار. حلقه های سیب ما آماده است. میذاریم کنار و شروع میکنیم به درست کردن مایه کیکمون که 3 عدد تخم مرغ داریم که در ابتدای کار سفید و زرده رو از هم جدا میکنیم و سفیده ها رو داخل یه ظرف و زرده ها رو داخل ظرف جدا میریزیم. بعد از اینکه زرده و سفیده رو از هم جدا کردیم، زرده ها رو میذاریم کنار و سفیده های تخم مرغ رو با دور تند همزن شروع میکنیم به هم زدن. در کل 3/4 لیوان شکر لازم داریم که وقتی که یه مقدار از سفیده ها شروع کرد به کف کردن، نصف این مقدار شکر رو بهش اضافه میکنیم و به هم زدن ادامه میدیم تا جایی که کاملا سفیدمون فرم بگیره و حالت خامه‌ای به خودش بگیره که حالا نتیجه کار رو از نزدیک بهتون نشون خواهم داد. توی این مرحله از کار 1/2 قاشق مرباخوری وانیل و بقیه شکر رو به زرده ها اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن. توی این مرحله از کار هم عجله نداشته باشیم و خوب هم بزنین تا کاملا کرمی و خامه‌ای شکل بشه. همونطور که میبینین کم کم داره رنگ زردای تخم مرغمون عوض میشه و حالت خامه‌ای به خودش میگیره. حالا 1/2 لیوان روغن مایه رو به موادمون اضافه میکنیم. و 1/2 لیوان ماست کمچرب به موادمون اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم. توی این مرحله از کار بهتره از یه صافی استفاده بکنین. 1.5 لیوان آرد و 2 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر رو از صافی رد کنین و به موادتون اضافه بکنین. حالا با همزن شروع میکنیم آرد رو به خورد موادمون دادن. آرد رو کاملا به خورد موادمون میدیم و حتی کنارگوش‌های ظرفمون که آرد چسبیده رو به کمک همزن به موادمون اضافه میکنیم. حالا همزن رو میذاریم کنار و با یه لیسک دورها دور ظرفمون رو جمع میکنیم و سفیده فرم گرفته رو توی 3 مرحله به موادمون اضافه میکنیم و به صورت دورانی با یه لیسک به خورد موادمون میدیم.
حالا ما بقیه سفیده رو هم به موادمون اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. البته به صورت دورانی. حالا غلظت مایمون رو از نزدیک بهتون نشون میدم که باید تا چه حدی باشه. هر قالبی میتونین استفاده کنین که من از این قالب استفاده کردم. کف هر کدوم از قسمت‌های قالبمون یه مقدار از مایه رو میریزیم. زیاد نباید باشه چون باید برای بقیه مواد هم فضا نگه داریم. بعد از اینکه کف قالبمون یه مقدار از مایه رو ریختیم، حلقه های سیب رو روی مایه‌مون میذاریم. وقتی داخل هر کدوم از قالبامون از حلقه های سیب گذاشتیم، روی حلقه های سیب رو با یه مقدار کم از مایه‌مون میپوشونیم. در کل از این مقدار موادی که من آماده کردم 12 تا از این کاپ کیک ها برای ما کیک پای سیب آماده شد که بعد از اینکه آماده کردیم داخل فری که از قبل گرم کردیم در دمای 180 درجه به مدت 30 الی 35 دقیقه میذاریم تا کاملا بپزه. کیک پای سیب ما پخته و آماده است. فوق‌العاده زیبا با عطر و طعم فوق‌العاده. توی این مرحله از کار میتونیم به کمک یه مقدار پودر قند و شابلونایی که آماده توی بازار هست و میتونین تهیه بکنین روی کیک پای سیبتون رو تزیین بکنین، یا به صورت مستقیم فقط پودر قند بپاشین یا از شابلون‌های آماده استفاده بکنین که میتونین طرح‌های جالبی رو روی کیکتون بندازین. کیک پای سیب یکی از کیک‌های محبوب بچه‌ها هستش که به خاطر داشتن حلقه‌های سیب و پودر دارچینی که بهش آغشته کردیم یه طعم فوق‌العاده‌ای داره که بچه‌ها خیلی دوستش دارن و میتونین توی خونه به راحتی تهیه بکنین و بچه‌هاتون و خودتون نوش جان کنین. به کمک شابلونایی که توی بازار میتونین به راحتی تهیه بکنین و طرح‌های جالبی هم دارن، میتونین روی کیکاتون رو تزیین کنین که بیشتر بچه‌ها دوست دارن و از حالت سادگی در میاد و بیشتر مورد پسندشون قرار میگیره. کیک پای سیب ما آماده است. یک کیک فوق‌العاده زیبا با عطر و طعم به یاد موندنی که امیدوارم شما هم تهیه بکنین و نوش جان کنین. حالا از نزدیک بافت داخلی کیک رو بهتون نشون میدم و همچنین نرمی کیک رو که چقدر عالی و خوب و خوشمزه است. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر پسندیدین لطفاً لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه و توی کامنت ها منو از نظراتتون مطلع کنین. ممنون، به امید دیدار. خدا نگهدارتون.